سونی از قدیما همون میشناسیم، سونی برند سونی رو میشناسیم از اون قدیما که اون تلویزیون بزرگا بود، ویدیوهای بتا مکس بود، ویدیوهای VHS بود، ویدیو CD اومد، DVD پلیر اومد، بعد پلی استیشن بود، پلی استیشن 1 با اون سیماش یادتونه دسته‌های سیم دارش. خلاص از قدیم تا الان بوده. یکی از محصولات سونی که امکان نداره شما تو بازار لوازم کامپیوتری برین، توی لوازم صوتی تصویری برین، امکان نداره نبینینش، هدفونای سونیه، هدفون و هدستای سونی که امروز در مورد این میخوایم با هم صحبت کنیم. هدفون سونی بلوتوثی WH1000XM4 WH1000XM4 اسمش خیلی سخته. این ویدیو توسط سونی ایران تقدیم شما میشه. سونی ایران مرجع تخصصی فروش محصولات سونی در ایرانه که در وبسایتش با آدرس sonyiran.com میتونین محصولات اورجینال و بروز سونی رو با هم مقایسه کنین، هر کدوم هم خواستین سفارش بدین تا خیلی زود با ارسال رایگان به دستتون برسه. سلام رفقا، چطورین؟ من حسام بختیارزاده‌ام. خیلی طول کشید از آخرین اپیزود، ولی خب می‌بینید دیگه دفتر جدید و استودیوی جدید و امیدوارم که از این به بعد سریع‌تر و بهتر بیشتر ویدیو تولید بکنم و اینجا در خدمتتون باشم. این آخرین مدل هدفون‌های بلوتوثی سونیه. M3 رو احتمالاً میشناسین، خیلی وقته که تو بازار هست، تقریباً دیگه میشه گفت بهترین هدفون بلوتوثی تو بازار M3 تا قبل از M4. نویز کنسلینگ فوق‌العاده‌ای که داشت، خود حالت ارگونومیکش و وزن کمش، کیفیت صدای خیلی بالاش، این تاچ پنل روی گوشیش که فوق‌العاده بود. اما حالا سونی اومده چیکار کرده؟ یه محصولی که تا همون موقع هم خیلی بی عیب و بی نقص بود، اومده بهترش کرده. یه نسخه جدید، ورژن جدیدش M4 رو داده بیرون. الان می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم، آنباکس بکنیم و در موردش توضیح بدیم. یه بررسی مختصری در واقع فرست ایمپرشنی ازش داشته باشیم. توی M3 یکی از معدود گله هایی که مصرف کننده ها به سونی داشتن، یعنی درخواستایی که داشتن که این اتفاق بیفته، اینه که این هدفون رو بشه به چند تا دستگاه وصلش کرد، مثلا به موبایل و کامپیوتر، موبایل و تبلت و کامپیوتر. الان این اتفاق افتاده. سونی این قابلیت رو گذاشته که شما هدفون رو مثلا به گوشی وصل بکنید و به لپتاپ وصل بکنید، که مثلا با لپتاپ دارید کار میکنید، موسیقی گوش میدین، بعد موبایلتون زنگ میخوره، اتوماتیک سویچ میکنه رو موبایل، با موبایل صحبت میکنید، قطع که میشه دوباره برمیگرده روی لپتاپ. این یکی از اون نکاتی بود که خیلی تقاضا بود، ریکوست بود که سونی میرفت که این اتفاق افتاده و الان توی این قابلیت اضافه شده. یه هارد کیس خیلی محکم و که کاملا محافظت میکنه از هدفون، یعنی برخلاف هدفون ایرپاد مکس اپل که تقریبا هیچ محافظتی انجام نمیده ازش، این کاملا محصول رو محافظت میکنه. تو مرحله اول که بازش میکنی، در نگاه اول تغییری نسبت به مدل M3 توش نمیبینی. ظاهر هدفون همونه، چیزایی که توش هستش یه دونه کابل هدفون سایزش 3.5 میلیمتری استاندارده، طولش به نظر میاد که خوب باشه، یه دونه سوکت استفاده تو هواپیما که خب خیلی اینجا واسه ما کاربرد نداره، یه دونه کابل USB-C برای شارژ کردنش، طولش خیلی کمه، کاشی خود سونی اینو بلندتر میکرد. و میرسیم به خود هدفون. فرق ظاهری که نسبت به M3 کرده اینه که ابرهاش یه چیزی حدود 10% ضخیم‌تر شدن که این باعث میشه حس راحت‌تری رو داشته باشه وقتی رو سرتون میذارین، چه ابرای دور روی گوشی‌هاش چه ابر بالای سرش درصد خیلی کمی ضخیم‌تر شدن به نسبت M3. یکی از فرقایی که نسبت به M3 داره این سنسور پراکسیمیتی که این تو هست، میتونید ببینید این باعث میشه که هدفون بفهمه که الان شما روی سرتون گذاشتین این رو یا نه. وقتی که روی سرتونه که خب کار میکنه، وقتی از سرتون برش میدارین پاز میکنه، اون آهنگ و موسیقی که داره پخش میشه رو پاز میکنه و یه چند دقیقه هم که بیرون کنار باشه خودش اتوماتیک خاموش میشه واسه اینکه باتری مصرف نشه. کیفیت ساختش خب خیلی به نظر خوب میاد، اصلا جیر نداره، وقتی که تکونش میدیم هیچ جیری توش حس نمیشه. دکمه ها هم که یه دونه دکمه کاستماایز داره، یه دکمه روشن خاموش و یه دونه LED که روشن خاموش بودنش رو نشون میده، یه دونه هم که فیش هدفونه واسه اینکه شما وصلش بکنید بدون بلوتوث خواستین وصل بکنید ازش استفاده بکنید.
توی تشخیص صدا هم عملکردش به نسبت M3 خیلی بهتر شده، چون میکروفوناش بهبود پیدا کردن و تعدادش بیشتر شده. نویز کنسلینگ این هدفون هم اینطوری که خود سونی میگه خیلی بهتر شده به نسبت M3. الان میخوام بذاریم و تستش بکنیم. الان جایی که من هستم صدایی که داره میاد صدای یکی دو تا فن ریزه، صدای فن نورپردازیامونه، صدای هام ریزی تو هوا هست. من میخوام بذارم تو گوشم و روشنش بکنم ببینیم چی میشه. انگار که رفتم زیر آب. اگه تجربه استفاده از اکتیو نویز کنسلینگ رو نداشته باشین، دفعات اول خیلی واسهتون عجیبه. تقریبا من هیچ صدایی نمیشنوم. صدای خودم رو هم از بیرون از گوشام نمیشنوم، از داخل دارم میشنوم. یه تجربه عجیبیه. یکی از قابلیت‌های مهم این هدفون حالت اسپیک تو چتش هست که فقط روی M4 این قابلیت هست، رو M3 و اینها نیست. اینه که وقتی شما نویز کنسلینگ روشنه و دارید یه آهنگ گوش میدید، به محض اینکه شما شروع بکنید به صحبت کردن با کسی، یعنی میکروفون رو تشخیص بدن که شما دارید صحبت میکنید، 3 تا اتفاق میفته. 1 اون موزیک پاز میشه، 2 نویز کنسلینگش خاموش میشه و 3 صدای بیرون رو از میکروفون هاش میگیره و براتون داخل پخش میکنه بدون تأخیر. یعنی شما صدای کسی که دارید باهاش حرف میزنید رو از توی هدفون میشنوید. لازم نیستش که اینو مثلا میخواین صحبت بکنید بیارینش پایین صحبت بکنید دوباره بذارید بالا. صحبتتون که تموم شد بعد یه تایمی 15 ثانیه که قابل تنظیم توی اپلیکیشنش دوباره برمیگرده به حالت اول، موزیک پلی میشه، نویز کنسلینگ روشن میشه و صدای بیرون هم که خب کاملا قطع میشه. حقیقتش این قابلیت یه خود عادت کردن بهش زمان میخواد. من برای خودم این قابلیت اسپیک تو چت رو خاموش کردم، اما ممکنه که شما خوشتون بیاد و راحت باشین باهاش. یه قابلیت خیلی خوبی که داره توی M3 هم این قابلیت هست اینه که میخواین یه لحظه نویز کنسلینگ به صورت موقت خاموش بشه و صدای بیرون رو بشنوید. مثلا صدای اعلام تو فرودگاهی هستین یا صدای مثلا کسی رو میخواین بشنوید، چیزی داره پخش میشه میخواین بشنوید، کافیه دستتون رو بذارین رو گوش سمت راست. اگر آهنگی در حال پخش باشه، برخلاف قبلی که پاز میشد، ولوم صداش خیلی کم میشه میاد پایین، اما توی پس زمینه پخش میشه، نویز کنسلینگ خاموش میشه و دوباره مثل قبل صدای بیرون رو میگیره و براتون داخل پخش میکنه. این قابلیت خوبیش اینه که کاملا بدون تأخیر اتفاق میفته. اگه حتی مثلا نیم ثانیه هم تأخیر داشت آزاردهنده میشد، اما به محض اینکه دستو شما میذارید این اتفاق میفته و به محض اینکه دستتون رو برمیدارید دوباره همه جا ساکت میشه و اگر موزیکی در حال پخش باشه صداش دوباره میاد بالا. الان موزیکی بر من پخش نمیشه، نویز کنسلینگش هم روشنه، به سختی صدای خودم رو میشنوم، اما وقتی دستمو میذارم اینجا تموم شد. صدای خودم رو به وضوح دارم میشنوم، دوباره صدای فن‌ها و اینا رو دارم میشنوم، صدای محیط رو. دستو که برمیداری دوباره همه جا ساکت میشه و برمیگرده به حالت اولیه خودش. این برخلاف قبلی که خاموش کردم اسپیک تو چت، این قابلیت خیلی جذابه، خیلی خوبه. یعنی این کار این حالت رو شما لازم نیست که انجام بدید. ممکنه خب آره یه خورده شما بگید خب چه کاریه دیگه، هدفون رو برمی‌داریم می‌ذاریم پایین و بعد می‌ذاریم بالا، ولی خب تکنولوژی همینه دیگه. سری چیزا یه مدت که ازش استفاده بکنیم بهش عادت می‌کنیم و نبودنش اون وقت سخت میشه واسهتون. یکی دیگه از قابلیت‌های خوبش این تاچ بغلشه، این گوشی سمت راستش. گوشی سمت راست می‌بینید روش هیچی نداره، هیچ علامتی نداره، هیچ برجستگی نداره که شما بفهمید این تاچ ساپورته. کلیه قابلیت هدفون با این صفحه تاچی که اینجا هست قابل کنترله. مثلا با 2 بار تپ موسیقی پاز میشه، با 2 بار تپ موسیقی پلی میشه. بزنید جلو میره ترک بعدی، بزنید عقب میره ترک قبلی. صدا رو میتونید باش کم و زیاد بکنید، تماس رو میتونید باش پاسخ بدین. این هم فوق‌العاده خوبه. یکی از نکته‌های دیگه اینه که با یه بار شارژ 30 ساعت به شما قابلیت استفاده میده. من خودم 30 ساعت رو امتحان نکردم که آیا واقعا این عدد درسته یا نه، ولی خب ادعای سونیه که 30 ساعت با یک بار شارژ کامل براتون کار میکنه. اینم اصلا شوخی نیست دیگه. 30 ساعت استفاده از هدفون با اکتیو نویز کنسلینگ یه عدد قابل توجهیه واسه خودش. هدفون رو وقتی واسه اولین بار به گوشی وصل می‌کنین ازتون میخواد که اپش رو نصب بکنید، یعنی پیشنهاد میده که اپ خود سونی رو نصب بکنید. من اپش رو نصب کردم. کارهای خیلی زیادی با این اپلیکیشن خود سونی میشه کرد. وضعیت باتری رو بهتون نشون میده، تنظیمات صدا رو میتونید باش انجام بدید. میتونید تنظیمات مختلفی رو برای اون نویز کنسلینگش
اعمال بکنید، تنظیمات مخصوص خیابون، تنظیمات مخصوص مثلا محل کار، تنظیمات مخصوص خونه، با توجه به موقعیتایی که دارید تنظیمات خاصی رو انجام میدین. این هدفون از طریق اپلیکیشن با توجه به موقعیت جغرافیایی شما، یعنی اگه تشخیص بده که الان خونه هستید، تنظیمات خونه رو اپلای میکنه. اگر تشخیص بده که توی خیابون و در حال حرکت پیاده روی هستین، تنظیمات خیابون رو اعمال میکنه. چون این نویز کنسلینگ های پیشرفته‌ای که الان هستش هر جایی لازمه که یک دور خودشونو کالیبره بکنن برای اینکه بهترین کیفیت رو بهتون بدن. برای همین شما یک بار توی خونه یا یک بار توی محل کار کالیبره که یک بار انجام میدین که این کالیبریشن رو از توی اپلیکیشن انجام میشه و دیگه این ست میشه توی محل کار اتوماتیک شما بیان این اون تنظیمات اونجا رو اعمال میکنه، توی خونه تنظیمات اونجا رو اعمال میکنه. این خیلی آینده نگرانه است، این که یعنی با توجه به موقعیت شما تنظیمات هدفون به‌روزرسانی میشه. خب پس یادتون باشه حتما اپلیکیشن یه در واقع بایدیه، یه ماست هاوه. وقتی که دارین از این هدفون با این همه امکانات استفاده میکنید این اپلیکیشن رو باید داشته باشین. اپلیکیشن خود سونیه، در واقع مکمل قابلیت‌های اینه. اگر این اپلیکیشن روی گوشیتون نباشه شما از بخش زیادی از امکانات این هدفون استفاده نخواهید کرد. میرسیم به مسئله ارزش خرید این هدفون. الان این هدفون قیمتش یه چیزی حدود 340-50 دلاره. چون من نمیدونم شما کی دارید این ویدیو رو میبینید، در مورد قیمت به تومنش نمیتونم حساب نظری بکنم، اما خب این عدد کمی نیست. 350 دلار برای هدفون عدد کمی نیست اصلا. اگر شما هدفونی ندارید، هدفون درست درمونی ندارید، هدفونی که حداقل قابل مقایسه باشه با این هدفون خوب درست درمونی دم دستتون نیست، این میتونه یکی از بهترین انتخاباتون باشه. یک هزینه پرداخت میکنید و مطمئنید که تا سالها از آخرین تکنولوژی و از بهترین کیفیت هدفون سونی بهره مند میشین اگر هدفونی نداریم. اما اگر هدفونایی که شبیه اینن، مثلا من اینجا یه دونه XB 950N دارم. خب XB 950N این خب یه 2-3 مدل از این پایین‌تره. اگر یا M3 اینو اگر دارین برای ارتقاء از این هدفون یا از مدل‌های مشابه این، یا حتی اگر M3 دارین برای آپدیتش به این نسخه، بستگی به اون بودجه‌ای داره که میخواین مصرف بکنید. ارتقاء از این هدفون یا از M3 به این ممکنه خیلی به صرفه نباشه، ممکنه خیلی به روزرسانی منطقی نباشه. اگر هدفون مناسب و کار درستی دم دستتون نیست، قطعا فکر بکنید یکی از بهترین انتخاباتون هستش. برای ارتقاء به این چیزهایی که به دست خواهید آورد، یک نویز کنسلینگ فوق پیشرفته‌اش هستش، 30 ساعت شارژشه، این تاچ کنترل و اسپیک تو چت و دست و میذاریم روی گوشی سمت راست صدا رو قطع می‌کنه، نویز کنسلینگ رو قطع می‌کنه و اینجور چیزاست. و خب دیزاین فوق‌العاده شیکش دیگه، این اینجا روی گردن من این شکلیه، XB 950 این شکلیه. کدوم قشنگ‌تره به نظرتون؟ ممکنه یه سری بگن این، ولی خب به نظر من این. اگر نظرتون اینه تو کامنت ها برام بنویسین. اگر اطلاعات دقیق‌تر و جدول مشخصات و توضیحات کاملتری از این هدفون میخواین یا میخواین خرید آنلاین داشته باشین، میتونین همین الان به وبسایت سونی ایران مراجعه کنید، سایت اصلی سونی ایران sonyeiran.com. بذارید من خودم الان برم بهتون نشون بدم. سونی ایران، میرید تو قسمت هدفون و هدست، M4 رو پیدا میکنیم. اینها ویژه توضیحات کامل توی سایتشون هست، عکسای بیشتری هم هست، جدول مشخصات هم هست. اگر هم که خواستین خرید بکنید با گارانتی اصلی ایران رهجو میتونید انتخاب بکنید و فکر میکنم که ارسالش هم رایگان هست براتون. از شما متشکرم که ویدیو رو دیدین، امیدوارم که به دردتون خورده باشه. از سونی ایران هم متشکرم که کمک کردین ویدیو ساخته بشه. اگه توی اینستاگرام دارید میبینید این ویدیو رو لطفاً فالو بکنید پیج منو. اگر توی یوتیوب دارید میبینید لطفاً سابسکرایب بکنید، اون دکمه زنگوله رو هم بزنید که اولین نفری باشید که از اومدن ویدیوهای بعدی مطلع میشین. خیلی ممنونم، خیلی زود توی ویدیوهای بعدی میبینمتون.